سلام و شاگردهای نازنینم. امیدوار هستم خوب باشه. خب شاگردهای گل، شاگردهای نازنین، درس گذشته ما چی بود؟ دستبندی اعداد بود دیگه، مقایسه اعداد بود که کدامش خورده است، کوچک و یا هم مساوی بود. امیدوارم درس رو خیلی خوب یاد گرفته باشین. درس امروز ما عدد هست، عدد قبل، عدد بعد و مابین. میخوایم در این درس مفهوم قبل بفهمین، قبل یعنی چی، بعد یعنی چی و مابین یعنی چی، و عدد قبلی، عدد بعدی را و عددی که مابین دو تا عدد میاره بشناسین و این همه چیزهایی که میفهمین در زندگی روزمره خود عملی کنین. خب شاگردهای نازنین، در اینجا ما سه تا آدمک میگن، سه تا بچه میگن، چی میگن. من اینجا ناماشون ماندم، میخوایم به سوالای ما جواب بدین. این آدمک آبی احمد نام داره، این آدمک هم محمود نام داره و این نجیب نام داره. خب شاگردای گل، به نظرتون کدامشان در وسط هست؟ احمد در وسط هست؟ نه، خود وسط نیست، این طرفش کسی نیست. نجیب در وسط است؟ نه خیلی، نجیب هم خود وسط نیست، چون این طرفش هم هیچ کس نیست. پس کی در وسط است؟ محمود در وسط است. در کجا؟ در مابین یا وسط. خب محمود که در مابین است، قبلش کی است؟ قبل محمود کی است؟ نجیب است. قبل از محمود نجیب است. قبل یعنی پشت سرش، عقبش. و بعد از محمود کی است؟ احمد است. بعد از محمود احمد است. خب شاگردا بازم میگم، در مابین کی است؟ محمود. قبل محمود کی است؟ نجیب. قبل یعنی پشت سر. و بعد از نجیب کی است؟ بعد از نجیب احمد ایستاده است. آفرین شاگردهای نازنین. حالا یک سوال دیگه، اینجا رو ببینیم. سه تا عدد داره، به نظر شما عدد وسط کدام عدد است؟ 8 10 یا 9؟ من میگم 10 است. 10 وسط است. ها؟ بله، عدد 10 وسط نیست، به خاطری که عدد وسط یا مابین است که دو طرفش عدد دیگه ای وجود داشته باشه. پس عدد مابینی ما کدام عدد است؟ عدد 9. آفرین. خب عدد بعد از 9 کدام عدد است؟ عدد بعد از 9 عدد 10. آفرین، عدد 10 بعد از 9 است. عدد قبل از 9 کدام است؟ قبل از 9 یعنی پیش از اینکه 9 شروع شود یک عدد دیگه بوده. کدام عدد بوده؟ آفرین، عدد 8 بوده قبل از 9. بله، 8 بعدش 9 بعدش 10. پس 9 در وسط قرار گرفته و 8 قبلش و 10 بعدش. آفرین شاگردهای خوب. شاگردای نازنین، حالا که مفهوم بعد، مابین و قبل فهمیدیم، من اینجا چند سوال دارم. عددها هست که میخوایم عدد مابین و بعد و قبلش پیدا کنیم. خب شاگردای گل، در اینجا در این قسمت عدد 20 داریم و عدد 22 داریم، اما عدد مابینش نداریم. باید پیدا کنیم که عدد مابینش کدام عدد است. خب عدد 20 بعد از 20 کدام عدد بیاید؟ 21. اگه 21 بیاید پس باید بعدش 22 بیاید که 22 آمده. پس عدد مابین ما کدام عدد است؟ عدد
21. یعنی 21 عددی است که بین 22 و 20 آمده. بله همونطور است، یعنی 20 21 و 22 به ترتیب پیش رفته. سوال بعدی 2 تا عدد پهلو در پهلو داده، عدد بعدیشو خواسته، یعنی عدد مابین نیست، عدد قبل نخواسته، عدد بعدی رو خواسته. میبینیم این عدد چقدر پیش رفته. میخوانیم 34 بوده 35 شده، یعنی بعد از 35 کدام عدد میآید؟ بله بچه های خوب بگوین. عدد 36. بله بعد از 34 35، بعد از 35 36. حالا یک عددی را داده، عدد قبلش میخواد. میبینیم در عدد مابین. خب اول از این طرف شروع میکنیم. 10 بوده 9 شده، یعنی قبل از 10 9 آمده. خب بله بعد از قبل از 10 9 میآید. حالا برای ما بگوین قبل از 9 کدام عدد میآید؟ قبل از 9 عدد 8. بله آفرین شما شاگردهای خوب. قبل از 9 عدد 8 میآید. حالا میخوانیم که آیا درست است یا نه. 8 9 10. بله ردیف اعداد ما درست برآمد. خب شاگردای نازنین درس ما همین بود. عدد قبل، عدد وسط و عدد همون مابین و عدد بعدی. خب امیدوارستم که ایره یاد گرفته باشین. یک فعالیت در صفحه 11 تان است، رو هم با هم کار میکنیم. در فعالیت صفحه 11 شاگردای نازنین گفته عدد خواسته شده را پیدا کنین. خب چند راهنمایی کرده، بیا از این راهنمایی و عدد گفته را پیدا کنیم. راهنمایی اول گفته اعداد بین 10 و 80 هست. بین 10 و 80 هست، یعنی عددهایی که بین 10 و 80 است یک عدد اونمو عددی است که از ما خواسته شده. و گفته که راهنمایی بعدی گفته که اعداد یکی از اینها می باشد، یکی از این اعداد می باشد. یکیشو گفته عدد 52، عدد 67، عدد 83، عدد 80، عدد 23، 30 و 13. گفته از بین از این اعدادها یکیش هست. راهنمای بعدیش چی گفته؟ گفته از 55 کمتر است. از 55 چی است؟ کمتر است. و دیگه گفته راهنمای بعدی گفته یک‌های آن صفر است. یک‌های آن صفر است. خب از 55 کمتر و یک‌های آن هم صفر. بیا از این عدد ببینیم کدامش از 55 کمتر است و یک‌های او صفر است. 52 از 55 کمتر است، اما یک‌هاش صفر نیست. یک‌هاش چند است؟ 2 است، پس این عدد نیست. 67 می‌بینیم. 67 از 55 کمتر نیست، بلکه 67 از 55 زیادتر است، پس این هم نیست. یک شرطای ما بود 55 کمتر باشه. 83 هم که از 55 که چی است؟ زیاد است، این هم نیست. 80 یک‌هاش صفر است. ببینیم یک‌هاش صفر است، اما 80 از 55 خب کمتر نیست. چی است؟ زیاد است، پس این عدد هم نیست. 23 رو می‌بینیم. 23 یک‌هاش صفر نیست، از 55 کمتر هست، اما یک‌هاش صفر نیست، پس این عدد هم نیست. عدد 30 رو می‌بینیم. 30 از 55 کمتر است شاگردان؟ بله از 55 کمتر است. یک‌هاش صفر است؟ بله یک‌هاش هم چی است؟ صفر است. پس عدد ما، عددی که از ما خواسته شده بود که پیدا کنین کدام عدد برآمد؟ عدد 30 برآمد. پس این درسته. عدد 13 از 55 کمتر است، اما یک‌هاش صفر نیست، پس این عدد نیست. عدد چی است؟ 30. عدد ما پیدا کردیم. کدام عدد برآمد؟ عدد 30. خب شاگردای نازنین این فعالیت هم با هم کار کردیم. حالا میریم سر کار خانگی. امیدوار هستم که درس یاد گرفته باشین که عدد قبل، بعد و مابین بود. کار خانگیتان سوالات صفحه 11 و فعالیت اول که از چند تا عدد که از خانه خالی داره.
خانه خالی عدد مابین و قبل و بعدی رو که پیدا کنین، اما فعالیت اول فقط در کتابچه‌هایتان برسونین و پاک و صفا حلش کنین. با امید موفقیت بیشترتون درس‌های خود خوب بخونین، موفق باشین. خدا نگهدارتون.